برای آشنایی با توان تسلیحاتی اسرائیل و ایران تا آخر ویدیو همراه من باشید. پایگاه آمریکایی گلوبال فایر پاور یا GFP در سیاحه قوی ترین ارتش‌های جهان مربوط به سال 2024 اسرائیل را در رتبه 17 قرار داده. در صفحه نخست وبسایت این پایگاه اسم 10 کشور آمریکا، روسیه، چین، هند، کره شمالی و جنوبی، ژاپن، ترکیه، ایران و اسرائیل را به صورت برجسته نشون داده. بر پایه سنجه‌های موسوم به شاخص قدرت که در این وبسایت استفاده شده، در سال 2024 امتیاز اسرائیل 2596 دهه‌هزارم. جزئیات این شاخص برای کشورهای مختلف در زیرگروه‌های بسیاری از جمله نفرات حاضر به خدمت، ادوات نظامی شامل ناوگان نظامی هوایی و دریایی و غیره با آمار و ارقام و نمودار تشریح شده. GFP توضیح داده که در نبود ارقام رسمی برای برخی کشورها، آمار نظامی اونها بر پایه تخمین‌ها نوشته شده. در رتبه بندی کلی هواپیماهای جنگی و رهگیر اسرائیل با 241 فروند در رده دهم کشورهای جهان قرار دارند. شاخص GFP در این زمینه شامل جنگنده‌های نسل پنجم و مدل‌هایی از نسل 4 و 4.5 که همچنان به تعداد زیادی از کشورها عرضه میشن. این آمار همچنین شامل جنگنده‌های رهگیر مدرن‌تر مجهز از جمله انواع F-15، F-16، F-18، F-22 آمریکایی، داسو یوروفایتر و تایفون فرانسوی و سوخو 27 و 35 روسی میشه. در رتبه بندی کلی هواپیماهای تهاجمی ویژه حمله به اهداف زمینی نیز اسرائیل با 39 فروند در مکان 17 قرار داره. نمونه های شمارش شده در این جدول از جمله شامل مدل های سوخو 24 روسیه، لاکید مارتین و F-35 آمریکا و بمب افکن های بزرگی مثل B-52. نیروی هوایی این کشور شامل جت های جنگنده پیشرفتی آمریکایی F-35، پدافندهای دفاعی موشکی از جمله پاتریوت ساخت آمریکا، سامانه دفاع موشکی گنبد آهنین و یک جفت سامانه دفاع موشکی دیگه به اسمهای پیکان و فلاخن داوود که با همکاری آمریکا اونها رو ساخته. نیروی زمینی اسرائیل هم شامل پیاده نظام، زره‌پوش و توپخانه است. حدود 126,000 پرسنل فعال و حدود 400,000 نیروی ذخیره داره. نیروی هوایی اسرائیل حدود 34,000 پرسنل فعال به اضافه 55,000 نیروی ذخیره داره. در مجموع 684 هواپیما در خدمت اونه. نیروی دریایی اسرائیل که شامل تقریباً 9500 پرسنل فعاله و 10,000 نیروی ذخیره داره. تعداد این نیروها 7 ناوگروه، 8 قایق موشکی، 5 زیردریایی کلاس دولفین، 45 قایق گشتی و 2 کشتی پشتیبانیه. عملیات نظامی عمده‌ای که نیروی دریایی اسرائیل در اون شرکت داشت شامل جنگ اعراب و اسرائیل در سال 1973، نبرد بالتیم در سال 1973 و جنگ لبنان در سال 2006 میشه. البته گفتن این نکته ضروریه که این داده ها بر اساس برآوردها و تحلیل های ارائه شده توسط GFP و ممکنه عوامل دیگه‌ای مثل فناوری، آموزش نظامی، جغرافیا و پیوندهای راهبردی با دیگر کشورها بر قدرت نظامی نسبی اسرائیل تأثیر بذاره. مؤسسه تحقیقات صلح بین المللی استکهلم در سال 2002 بودجه دفاعی اسرائیل را حدود 23.4 میلیارد دلار محاسبه کرده. در سال 2022 اسرائیل 4.5% از تولیدات ناخالص داخلی خود را صرف امور دفاعی کرد که پایین ترین رقم در دهه‌های اخیر بود. از زمان جنگ اسرائیل و حماس، ایالات متحده بیش از 5000 مهمات MK84 و یک نوع بمب 2000 پوندی به اسرائیل ارائه کرده. از اواخر دسامبر 2023 ایالات متحده گلوله‌های توپ، خودروهای زرهی و ابزارهای اصلی جنگی را به اسرائیل فرستاد که با 230 هواپیمای باری و 20 کشتی به این کشور تحویل داده شد. و اما ایران چه توانمندی‌هایی در برابر اسرائیل داره؟ حالا که تا اینجا اومدین لایک و سابسکرایب کردن من یادتون نره و اگه نظری یا انتقادی دارین حتما برام کامنت کنین. مؤسسه بین المللی مطالعات استراتژیک در اوایل سال 2023 ارزیابی کرده که ایران در این سال
حدود 6.8 میلیارد دلار بودجه دفاعی داشته. جمهوری اسلامی بودجه کمتر خود رو با هزینه‌های عملیاتی و تدارکات تسلیحاتی کمتر به علاوه استراتژی متمرکز بر راه‌حل‌های نامتقارن جبران می‌کنه. در عرصه نیروی زمینی ایران 1996 فروند تانک و اسرائیل 1370 فروند تانک داره. ایران 65785 خودرو زرهی و اسرائیل 43407 خودرو زرهی در اختیار داره. ایران 580 و اسرائیل 650 توپخانه خودکشی دارند. ایران 775 و اسرائیل 150 راکت انداز سیار در اختیار دارد. در عرصه نیروی هوایی ایران مجموعاً 551 هواپیما و اسرائیل 612 هواپیما در اختیار دارد. در زمینه جت‌های جنگنده ایران 186 فروند و اسرائیل 241 فروند در اختیار دارد. ایران 129 فروند بالگرد و اسرائیل 146 فروند بالگرد دارد. اسرائیل 48 فروند بالگرد تهاجمی و ایران 13 فروند بالگرد تهاجمی دارد. در عرصه نیروی دریایی ایران 19 فروند زیردریایی و اسرائیل 5 زیردریایی در اختیار دارد. ایران همچنین تجربه رزمی قابل توجهی دارد. ایران پس از انقلاب اسلامی در سال 1979 میلادی 8 سال با عراق جنگید که تجربه چنین جنگی به تربیت فرماندهانی منجر شد که همکنون در سطوح عالی نظامی ایران حضور دارند. در دهه‌های پس از اون نیروهای نظامی ایران در چندین درگیری دیگه از شورش‌های داخلی گرفته تا کمک‌های مستشاری سپاه پاسداران به حزب الله علیه اسرائیل در طول جنگ لبنان در سال 2006 میلادی و کمک به دولت‌های سوریه و عراق در طول مبارزه با مجموعه‌ای از نیروهای تحت حمایت خارجی در سال 2010 تجربه رزمی کسب کرد. جنگ با داعش به تربیت نسل جدیدی از فرماندهان در نیروهای مسلح ایران منجر شد و ایران تونست تجربه جنگ واقعی رو به نسل‌های جدیدی از بدنه نیروهای مسلح خود منتقل کنه. ایران به نوبه خود دارای مجموعه‌ای از متحدان دولتی و غیر دولتی خود در سراسر منطقه موسوم به محور مقاومت که شامل سوریه، شبه نظامیان بسیج مردمی عراق، شبه نظامیان قدرتمند حزب الله لبنان و بنا به برخی گزارش‌ها انصار الله یمن میشه. انواع موشک و چند نمونه بالگرد و هواپیما از جمله تولیدات نظامی ایرانه که برخی از اونها را به چند کشور دیگه صادر میکنه. چین و روسیه از متحدان راهبردی ایران هستند که همکاری‌های نظامی میون اونها در بالاترین سطح در حال انجامه. همونطور که میدونید دیروز اسرائیل به اصفهان موشک‌های شلیک کرد. برای اطلاعات بیشتر در این مورد روی این ویدیو کلیک کنید تا یه روز دیگه و یه ویدیو دیگه. خدا نگهدارتون.